سلام بینندگان عزیز. درس نوبتیمان را از فن فیزیکا آغاز می نماییم. موضوع درس امروزه ما حل مسئله های تکراری می باشد. مسئله رقم 1. سرعت حرکت زورق به سمت جریان دریا به 21 کیلومتر تقسیم ساعت و مقابل جریان به 17 کیلومتر تقسیم ساعت برابر است. سرعت جریان دریا و سرعت خاص زورق را معین کنید. داده شده است. به ما داده شده است V1 برابر 21 کیلومتر تقسیم ساعت. و سرعت جریان به مقابل جریان V2 برابر 17 کیلومتر تقسیم ساعت. سرعت جریان دریا V جریان دریا. علامت سوال سرعت زورق. علامت سوال. برای این حل کردن این مسئله ما اول تصور میکنیم که دریا حرکت دارد. در همین دریا زورق به پایان حرکت کرده ایستاده است. هنگامی به سمت جریان حرکت کردن این سرعت زورق، این سرعت جریان دریا، من این دریا سرعتش هر دویش این از این سرعت جریان دریا، هر دوی سرعت به یک سمت روان هستند. بنابراین V1 سرعت جریان سرعت کشتی نسبت به ساحل V1 برابر است با V زورق جمع V دریا. اکنون فرض میکنیم که همین دریا زورق برعکس از پایان به بالا رفته ایستاده است. این سرعت زورق، این سرعت جریان دریا به مقابل و جریان دریا مقابل، یعنی برای سرعت نتیجوی را معین کردن ما V2 از سرعت زورق سرعت جریان دریا را طرح میکنیم. آنگاه ما دو معادله حاصل کردیم، دو معادله دو معلومه، یعنی سیستم V زورق جمع V دریا، V زورق جمع V دریا برابر V1 21 کیلومتر ساعت V زورق طرح V جریان دریا برابر 17 کیلومتر ساعت. V زورق طرح V جریان دریا این برابر 17 کیلومتر تقسیم ساعت. همین سیستم از عبارت از دو معادله دو نامعلومه رو حل کرده ما سرعت زورق و سرعت جریان دریا رو معین کرده میتوانیم. در متماتیک میدونیم که این سیستم عبارت از دو معادله دو نامعلومه با اصولهای گزارش و اصولهای جمع و طرح با اصولهای گوناگون حل کرده میشه و ما در اینجا اصول جمع رو استفاده میبریم، یعنی معادله یکم رو با معادله دوم جمع میکنیم. سیستم V زورق جمع V زورق میشود دو V زورق. V دریا طرح V دریا این اختصار می شود، نول می شود برابر 21 جمع 17. برای یافتن سرعت جریان دریا ما میتونیم معادله یکم رو گیریم، میتونیم معادله دوم رو. من فرض کردم معادله دوم میگیرم. V زورق طرح V دریا برابر 17.
دو وی زورق برابری 21 جمع 17 38. این معادله دوم خودش می رود وی زورق طرح وی دریا برابری 17. از اینجا می یابیم وی زورق برابری 38. برای یافتن ضرب شونده نامعلوم از حاصل ضرب شونده معلوم را تقسیم میکنیم. یعنی وی زورق برابری 38 تقسیم 2 برابری 19. یعنی سیستم وی زورق برابری 19 کیلومتر تقسیم ساعت. اکنون همین وی زورق رو با معادله دوم گذاشته وی جریان دریا رو سرعت جریان دریا رو معین میکنیم. یعنی وی زورق 19 طرح وی دریا برابری 17. از اینجا وی دریا برابری وی دریا به طرف راست میگذارونیم 17 به طرف چپ میشد وی دریا برابری 19 طرح 17 برابری 2 کیلومتر تقسیم ساعت. یعنی سرعت حرکت زورق 10 کیلومتر تقسیم ساعت و سرعت جریان دریا با 2 کیلومتر تقسیم ساعت برابر بوده است. مسئله رقم 2. سیاه سه حصه وقت حرکت خود با سرعت 6 کیلومتر تقسیم ساعت و وقتی باقی مانده را با سرعتی ساعت حرکت نمود. سرعت میانه حرکت سیاره را در طول وقت حرکت معاین کنید. یعنی سیاه سه حصه وقت حرکتی خود با سرعت 6 کیلومتر تقسیم ساعت و وقت باقی مانده را با سرعت 3 کیلومتر تقسیم ساعت حرکت نمود. سرعت میانه حرکت سیاه را در طول وقت حرکت معین نمایید یا معین کنید. شرط کوتاه مسئله را می نویسیم. داده شده است سیاه سه حصه وقت حرکت، یعنی اگر وقت عمومی ت باشد سه حصهش ت 1 برابری آسمان 1 تقسیم 3 ت میشه.
یعنی ت تقسیم 3 با سرعت v1 برابر 6 کیلومتر تقسیم ساعت. قسم باقی مانده وقت حرکت یعنی اگر یک تقسیم 3 حصهش رفتگی باشد اونگاه t1 باشد اونگاه 2 تقسیم 3 حصهش t2 میشد یعنی t2 برابر 2 تقسیم 3 t v2 برابر 3 تقسیم ساعت. یعنی ما باید یابیم سرعت میانه حرکت سیاره را در طول وقت حرکت یعنی v میانه علامت سوال. برای حل کردن این مسئله ما اول نقشه میکشیم. فرض میکنیم که جسم از نقطه A به نقطه C آمده است. در همینجا ما نمیدونیم چقدر وقت حرکت. فرض میکنیم که من انا همینجا با T1 صرف شدگی از اینجا تا این طرف این میشود T2. تصور میکنیم که از قسم A تا یگان نقطه C اشاره میکنیم میگویم وقتی T1 صرف شدگی اینجا وقتی T2 میگویم برای در وقت T1 قسمتی S1 راه طی کرده شده است. در وقت T2 قسمتی S2 راه. ما اگر سرعت همین ها را ifade کنیم گویم از A تا C جسم با سرعت V1 حرکت کرده است. از C تا B جسم با سرعت V2. بنابراین ما از اینجا سرعت های سیار را در قسمت های A تا C و A C تا B می نویسیم. V1 برابر S1 تقسیم T1 V2 برابر S2 تقسیم T2. از اینجا ما S1 و S2 رو میابیم. S1 برابر V1 ضرب T1 این برابر به جای T1 میگذاریم T تقسیم 3 یعنی V1 T تقسیم 3. از اینجا S2 رو میابیم. S2 برابر V2 ضرب T2 برابر به جای T2 میگذاریم 2T تقسیم 3 یعنی 2 V2 T تقسیم 3. اکنون میدانیم که راه طی کرده S1 جمع S2 این میشه راه عمومی یعنی S برابری S1 جمع S2 برابر به جای S1 میگذاریم V1T تقسیم 3 V1T تقسیم 3 جمع به جای S2 میگذاریم 2V2T تقسیم 3 2V2T تقسیم 3 برابر. از سبب که مخرج ها یخیل است مخرج خودش میبیاید سرعت ها جمع میشد V1T جمع 2V2T تقسیم 3 برابر V1T جمع 2V2T T ضربشانده عمومی از قوس میبروریم میماند V1 جمع 2V2 ضرب T تقسیم 3. اکنون فرموله سرعت میانه حرکت رو مینویسیم یعنی V میانه برابر S عمومی تقسیم T عمومی برابر به جای S عمومی مینویسیم انا همین ifade رو یعنی V1 جمع 2V2 تقسیم 3 ضرب T به جای T این T خودش اینجا می نویسیم انا T با T اختصار می شود میماند برابری V1 جمع 2V2 تقسیم 3 V1 جمع 2V2 تقسیم 3 برابر
اکنون بعد گزارش قیمت‌های عددی حاصل میکنیم. V1 برابر 6 کیلومتر تقسیم ساعت. یعنی می‌نویسیم 6 کیلومتر تقسیم ساعت جمع 2 ضربی به جای V2 میگذاریم 3 کیلومتر تقسیم ساعت تقسیم 3 برابر 2 ضرب 3 6 6 جمع 6 12 12 تقسیم 3 میشه 4 کیلومتر تقسیم ساعت. یعنی سرعت میانه حرکت سیاه با 4 کیلومتر تقسیم ساعت برابر بوده است. مسئله 3. بلندی پلاتین نیروگاه برقی آبی به 15 متر و توانایی سیل آب به 3 مگاوات برابر است. حجم آبی در مدت 1 دقیقه از پلاتین جاری شونده معین کرده شود. در اینجا زیچی آب داده شده است را برابر 10 درجه 3 کیلوگرم تقسیم متر کوب. شتاب افزایش آزاد G برابر 10 متر تقسیم ثانیه کوادرات. شرط کوتاه مسئله را می نویسیم. داده شده است H برابر 15 متر 15 متر. توانایی سیل آب یعنی توانایی با حرف N اشاره کرده می شود. N برابر 3 ضرب 10 درجه 6 وات. یعنی 1 مگاوات با 10 درجه 6 وات برابر است. بنابراین 3 مگاوات 3 ضرب 10 درجه 6 وات می شود. در مدت 1 دقیقه وقت با حرف T اشاره کرده می شود. T برابر 1 دقیقه با سیستم سی میگردونیم می شود 60 ثانیه. 1 دقیقه ما 60 ثانیه است. زیچی آب را برابری 1000 کیلوگرم تقسیم متر کوب. شتاب افزایش آزاد G برابری 10 متر تقسیم ثانیه کوادرات. یافته شود حجم آب. برای حل کردن این مسئله ما از فرمولی توانایی استفاده میبریم. یعنی N برابری A تقسیم T. در اینجا A این کاری قوه وزنی نیست. یعنی به جای A ما می نویسیم A برابری mgh. انا این mgh آورده میگذاریم mgh تقسیم T. در شرط مسئله ما ماسه داده نشده است. بنابراین از فرمول زیچی استفاده برده ماسه را ifade کرده میتوانیم. یعنی را برابری m تقسیم v از اینجا m برابری را ضرب v. یعنی با جای m ما برده می نویسیم را ضرب v برابری را ضرب v ضرب g ضرب h تقسیم t برابر. اکنون ما حجم هم نداریم. برای حجم یافتن از همون ifade از ifade یکم ما تبدیل داده ایستادگی حجم رو میا از اینجا تناسب حاصل میکنیم. یعنی ما حاصل کردیم که n برابری را و g h تقسیم t. از اینجا v رو میابیم تناسب میکنیم مخرجش 1. یعنی این با این ضرب را و جی اش با 1 ضرب میشود n با t. از اینجا v رو را و جی اش برابری n ضرب t. از اینجا برای یافتن حجم برای یافتن ضرب شدنی نامعلوم
اساصل ضرب n ضرب t ظرفشوندی معلوم را جی اش رو تقسیم میکنیم. یعنی v برابری n ضرب t تقسیم را جی اش. با همین ifade حاصل شده قیمت های عددی شرط مسئله رو گذاشته مسئله رو حل میکنیم. حجم جسم رو میابیم. v برابری n 3 ضرب 10 درجهش 6 وات ضرب t 60 ثانیه تقسیمی زیچی 1000 یا 10 درجهش 3 می نویسیم. 1000 3 تا 0 داره بنابراین ما 10 درجهش 3 نوشته میتونیم. 1000 10 درجه 3 کیلوگرم تقسیم متر کوب ضربی جی 10 متر تقسیم ثانیه کوادرات ضربی اش 15 متر 15 متر. این برابری 3 اختصار می شود 3 1 15 به 3 5 60 تقسیم 5 می شود 12 ضربی 10 درجه 6 10 درجه 3 10 درجه 3 ضربی 10 درجه 1 می شود اساسا یخیله درجه ها جمع می شود 10 درجه 3 جمع 1 4. از آن اکنون هنگام تقسیم تقسیمی کسرهای اساسشون یخیله درجهشون گوناگون اساس به تغییر نوشته شده درجه ها طرح می شود. یعنی 10 درجه 6 تقسیم 10 درجه 4 می شود 10 درجه 2 ضرب 10 درجه 2 متر کوبی برابری 1200 متر کوب. تمام. مسئله رقم 4 عددی مولکوله های گاز ماسش 5 کیلوگرم با 15 ضرب 10 درجهش 25 برابر است. ماسه مولی این گاز رو معین نما. ما شرط کوتاه مسئله رو می نویسیم. داده شده است m برابری 5 کیلوگرم یعنی ماسه m برابری 5 کیلوگرم. شماره مولکوله ها n برابری 15 ضرب 10 درجهش 25 10 درجهش 25 ماسه مولی این گاز رو معین نمایید. ما میدونیم که در این حل این مسئله عدد اوگادرو استفاده می شود بنابراین عدد اوگادرو می نویسیم Na برابر 602 ضرب 10 درجهش 23 یک تقسیم مول. ماسه مولی با حرف میو اشاره کرده می شود میو بی ماسه مولی. ما در درس‌های گذشته گفته بودیم که مقدار ماده را با دو فرموله ifade کردن ممکن است. یعنی نیو برابر m تقسیم میو و یا اینکه نیو برابر n تقسیم n اوگادرو. یعنی در اینجا نیو مقدار ماده m ماسه ماده داده شده میو ماسه مولی اون n مقدار ماده n عدد مولکوله ها n عدد اوگادرو. انا اکنون ما هر دو همین فرمولا یعنی مقدار ماده در هر دو حالت یخیله است. یعنی ما میتونیم m تقسیم میو برابر n تقسیم n اوگادرو نویسیم. از اینجا ماسه مولی میو برابر تناسب میکنیم m ضرب n اوگادرو m ضرب n اوگادرو تقسیم n برابر. بعد گزارش قیمت های عددی حاصل میکنیم. با جای m میگذاریم 5 کیلوگرم ضرب با جای عدد اوگادرو 602
ضرب 10 درجهش 23 یک تقسیم مول تقسیمی به جای n می نویسیم 15 ضرب 10 درجهش 25 برابر 5 کره 6 30 تقسیم 15 2 تقریبا میگیریم 2 ضرب 10 درجهش از 25 بالا میبرد مینوس 25 مینوس 25 پلوس 23 میشه 10 درجهش مینوس 2 این برابر تقسیم مول. یعنی میبینیم که با 2 ضرب 10 درجهش مینوس 2 برابر بوده 2 ضرب 10 درجهش مینوس 2 کیلوگرم تقسیم مول برابر بوده است. با همین درس امروزی ما به آخر رسید. خوش باشید تا درس آینده.